امروز قرار راجع به ترید اسکین های CS2 باهاتون صحبت کنم. سوء تفاهم نشه، ترید آپ نه که اون یه موضوع جداست. قرار راجع به ترید کردن توی سایت های مختلف با هم دیگه صحبت کنیم و بفهمیم که آقا ترید کردن خوبه، به نفعمونه، به ضررمونه، کجا ترید کنیم خوبه و اینجور مسائل. اصلا بچه‌ها ترید کردن چی هست؟ برای کسایی که نمیدونن، آقا من آیتمایی رو میدم، یه سری آیتمی که میخوامو میگیرم، حالا یک فی هم این وسط به سایت ها میدم. بریم روی صفحه. اینجا بچه‌ها من خیلی راحت میتونم بنویسم ترید CS2 اسکینز و کلی سایت مختلف برای من باز میشه که این کار رو انجام میدم. ببینیم بچه‌ها اینا همشون دارن بیزنس ران میکنن، در نتیجه مطمئنا سودی رو قراره از شما بگیرن. فقط مسئله اینه که کدوم کمتره، کدوم بیشتره، کدوم سایت ضرر میکنه، کدوم سایت. این رو من بیشتر میخوام بهتون توضیح بدم. همونجوری که میدونیم بچه‌ها یکی از این سایت ها اسپانسر خودمونم هست، اسکین سواب، که این ویدیو رو قبلش ببینید. اسکین سواب یک وبسایت ترید برای آیتم های CS2 تون که به شما اجازه میده اسکین های قدیمیتون رو با جدیدتون آپگرید کنید و اینونتوریتون رو حسابی ارتقا بدید. همچنین میتونید با استفاده از کد من توی اولین ترید خودتون یه اسکین تا ارزش $50 رو به صورت رایگان دریافت کنید. توی صفحه تریدشون میتونید آیتم های قدیمی خودتون رو با آیتم های تمیزتر و بهتر تعویض کنید با بهترین قیمت. همچنین میتونید اسکین های بازار چین که ارزان‌تر از بازار غربی هم مستقیما از اسکین سواب خریداری کنید بدون نیاز به آیدی چینی و پاسپورت. اسکین CS2 خودتون رو میتونید از طریق ارز دیجیتال به فروش برسونید و اگر کد من استفاده کنید به صورت مادام 3% بونس روی فروشتون دریافت میکنید و هیچ نیازی هم به KYC و اعراض هویت نیست. با لینک داخل دیسکریپشن که کد من میتونید توی اولین تریدتون یه اسکین رایگان و 3% بونس مادام دریافت کنید. علاوه بر تمام امکاناتی که بچه‌ها اسکین سواب داره، من قراره الان بیام آقا داخلش 3 تا از آیتمای خودم رو بذارم و ببینیم آقا کلا اینجور سایت ها چقدر فی میگیرن از ما و چرا ترید کردن بهتر از فروختن داخل خود استیمه. ببینیم بچه‌ها من الان 3 تا دونه آیتم دارم اینجا و همین آیتما رو اگه بخوام از سایت بگیرم $210 آیتمای منو ور اسکین سواب. $16 فی خودشه که پولیه که میخواد بگیره از من یه جورایی و $229 آیتماییه که میخواد به من بده. یعنی همون آیتما رو من $16 بزنم روش. حالا مطمئنا من که نمیخوام همه آیتما رو بگیرم، دارم مقایسه‌اش رو انجام میدم که چقدر فی داره میگیره از ما. که این بچه‌ها اختلاف رو من با چت جی پی تی صحبت کردم، میگه 9% اختلافیه که ما داریم اینجا پرداخت میکنیم به سایت، یعنی فی که داریم به سایت میدیم. در صورتی که ما همین آیتما رو اگه بخوایم توی خود استیم بفروشیم باید 15% فی بدیم. که اینجا اگر حالا مثالش رو بخوایم بزنیم، همین نایف رو بخوایم توی استیم بفروشیم مثلا 1200 یوانه، به ما 1000 یوان بیشتر نمیده. 15% بچه خود استیم فی داره که خب تا اینجا 6% به نفع ما میشه. و این موضوع هم بچه در نظر داشته باشین که توی سایت های ترید ما میتونیم چیکار کنیم؟ چندین آیتم مختلف رو با هم دیگه جمع بزنیم و یک آیتم مختصی رو بگیریم. به عنوان مثال من اگه بیام توی حالا اسکین سواب مثلا میگم این آیتم اینا رو همه رو جمع بزنم، اینجا میتونم بزنم آقا بهترین آیتمی که میتونی به من بدی چیه. یه دونه مثلا میگم این داماسکوس، من نایفر اصلا نمیدونم چیه آجی درست بی، یا مثلا یه دونه استارترک اسلچر نایف زیبای کوکری رو بگیریم، یا مثلا میتونیم بتل اسکارد بایونت بگیریم که مثلا $213 باید فی به فی ما بیایم این آیتم رو بگیریم از اینا و اون میزانی هم که بچه‌ها ما کم داشته باشیم رو میتونیم به بالانس خودمون اضافه کنیم و به راحتی بگیریم. پس این میشه کل بچه‌ها موضوع ترید کردن که به نظر من بهتر از اینه که شما بخواید توی خود استیم اسکینتون رو بفروشین. وقتی که ببینید میخواین مثلا به یه آیتم تبدیل کنید، مثلا 4 تا آیتم میخواین مثلا بفروشی، آیتم بهتر بخری، بهترش اینه که ترید انجام بدی. حالا من بچه‌ها یه مقایسه انجام دادم بین چند تا سایتی که خودم میشناسم در مورد ترید. اونم اینه که آقا اسکین سواب من همونجوری که دیدید صحبت کردیم باش 9% بچه‌ها فی داره و در صورتی که این 9% رو روی آیتمای اینستنتش داره میذاره ها، یعنی آیتمایی که درجا به شما این آیتما رو میده. همونجوری که میدونین 7 روز ما ترید بند داریم و این موضوع نیستش توی اسکین سواب این مبلغ رو داره به ما پرداخت میکنه. در نتیجه به نظرم عدد منصفانه ایه، نه پایین، منصفانه. و یکی دیگه از سایت‌های خیلی معتبر بچه‌ها اسکینز مانکیه که همونجوری که من دوباره این 3 تا آیتم رو گذاشتم و $207 از ما برمی‌داره، در صورتی که اسکین سواب $210 برمی‌داشت و همین آیتما رو بخواد دوباره به ما بده $234 با ما حساب میکنه. نگاه کنید FD مینیمال اینم FD و اینجا بچه‌ها برای ما $230 حساب می‌کنه، اینجا $234 حساب میکنه. یعنی
هم پایینتر برمی‌داره هم بالاتر میخره. که این اختلاف رو بخوایم صحبت کنیم در موردش باید به چت جی پی تی بگیم $207 و $234 اون باشه. اشتباه نوشتم، $234 بود. یه چیزی هولوش بچه‌ها 14.49% در میاد. حالا ما چون یکم بالاتر نوشتیم شاید این 14 و 20 در بیاد. و سایت بچه‌ها اسکیمانکی هم سایت بسیار معتبریه. فقط من دارم مقایسه میکنم توی این سه تا آیتم. بچه‌ها دقت داشته باشید توی آیتم‌های مختلف ممکنه که تفاوت داشته باشن اینا با هم دیگه. یکی دیگه از سایتایی که خیلی معروفه trading.gg که من این رو هم بچه‌ها اومدم مقایسه که کردم. $252 آیتم‌های ما رو ور می‌داره و $273 بچه‌ها باید ما هزینه کنیم. $21 ما باید هزینه کنیم. اینجا $26 باید هزینه کنیم و اینجا $16 باید هزینه کنیم. هزینه‌ای که اینجا باید بکنیم باز هم بچه‌ها $21 و درسته که قیمت آیتما بالاتره، یعنی آیتما رو بالاتر داره ور می‌داره، ولی ترید وقتی می‌خواید بکنید نه، یه گول داره میزنه یه جورایی به نظر من. و همینه آقا، این همینقدر که اینم بخوایم حسابش بکنیم حدود بچه‌ها 8.33% بیشتر داره میگیره. اما ما باید پول بیشتری پرداخت کنیم برای این اختلافه، یعنی $21 باید پرداخت کنیم در صورتی که اینجا باید $16 پرداخت کنیم و درست درصدی پایین‌تره ولی ما باید مبلغ بیشتری هزینه کنیم و اینو من درست متوجه نمیشم که آقا چرا یه همچین سایتی این شکلیه. و یکی از بزرگترین بچه‌ها سایتایی که ترید انجام میده CS مانیه که خب دو تا از آیتمای من اصلا قبول نمیکنه و نمیدونم چرا قبول نمیکنه. و ما اگه بخوایم بچه‌ها همین دو تا آیتم رو مجدد سرچ کنیم، همونجوری که می‌بینیم بچه‌ها مینیمالش که 7 روزم تازه ترید بنه. حالا من ندیدم که اینستنت داشته باشه در جای مثلا 2 روز اینا 2 روز اینجا داره اینجا داره اینجا داره که بخوایم مثلا این کار رو انجام بدیم باید $18.97 پرداخت کنه. پس اینم درصدش آنچنانی کم نیست و البته در اصل نزدیک فکر کنم 18%. آره خیلی درصدش بالاه، خیلی درصدش بالاه. $100 باید $120، یعنی باید تو $100 $19 ما در اصل فی بدیم. با اینکه CS مانی یکی از بزرگترین سایت‌های ترید خرید و فروشه خیلی خیلی درصد بالایی داره. یه موضوعی هم که بچه‌ها چند نفر از من سوال پرسیده بودن آقا با آیتمای مثلا دراپ هفتگیمون چیکار کنیم. یکی از بهترین کارهایی که میتونیم بکنیم بچه‌ها دقیقاً داخل همین سایت ها اینا که جمع شدن تبدیلشون کنیم به یک آیتم بهتر که به نظر من یکی از بهترین راهه تا اینکه بخواید دونه دونه بفروشین 15% ازش کم بشه توی استیم بدین و بعدش بخواید تو استیم یک دونه آیتم بگیریم. به نظر من استفاده کردن از سایت ترید بهتر از اونه. حالا بچه‌ها این موضوعی که چون اسکین سواب بچه‌ها اسپانسر ماه، من نمیگم که بهتره و شما حتما خودتون باید آیتمایی که دارید رو مقایسه کنید توی سایت‌های مختلف، چون یه سری آیتما می‌بینید آقا توی یه سری سایت‌ها فرق دارن قیمتاشون. فقط این درصد ثابت نیست، بالا پایین ممکنه که بشه آیتماتون رو خودتون مقایسه کنید. این شکلی راحت میتونید خودتون مقایسه کنید. من یه دونه ویدیو خارجی دیدم حقیقتا کل سایت‌ها رو داشت مقایسه می‌کردن، جرقه تو ذهنم خورد که چرا اینو فارسیشو نیام بسازم و خودم همیشه سوالم این بود که چجوری میتونم دقیقاً بفهمم که آقا چقدر دارن از من فی میگیرن و الان تونستم که محاسبه کنم آقا چند درصد دارن اینا از من فی میگیرن و چجوریه. حالا بچه‌ها ما اگر کم داشته باشیم توی تمام این سایت ها اکثرا اینجوری ان. نگاه کنید مثلا اینجا نوشته اگر که $10 شارژ کنی $14 میگیری. اسکین سواب هم همینه، اگر مثلا $10 شارژ کنی 40% بیشتر میگیری. حالا اسکین مانکی فکر میکنم 35% اگر رفرال کد بزنی. و یک چیز خیلی خوبی که بچه‌ها اسکین سواب داره، من دوباره نیازه که این موضوع رو کامل براتون باز کنم. شما بچه‌ها وقتی میخواین ترید انجام بدین با یه همچین صفحه روبرو میشین که اینجا بچه‌ها براتون کامل توضیح میده. میگه آقا اگه تریدتون بالای $10 تا $50 باشه شما یه آیتم تا $1 دریافت میکنید و اگه $50 باشه شما یه آیتم تا $7.5 دریافت میکنید. اگر $100 باشه یک آیتم تا $20 و اگر $250 یک آیتم تا $50 دریافت میکنید و اعتبار این چیزی که شما دریافت کنین 24 ساعته بچه‌ها. و به نظر من واقعا خوبه. شما $250 اگر واقعا میخواید ترید انجام بدین تا 24 ساعت وقتی کد منو میزنین یک آیتم تا $50 دریافت کنین. حالا نمونه‌اش بچه‌ها مثلا من گفتم مثلا $100 ترید کردن آیتم $12 هم گرفتن. خب
خوبه، خدایی خوبه برای اولین ترید دادن. مثلا انجام میده تریدتو میکنی، یه آیتم 12 دلاری هم میگیری. این مثلا یک چیزی بونسیه که گذاشته اسکین سواب. گفتم اینجا بهتون توضیح بدم کامل که آقا جریان چیه. مثلا بچه اینجا مثلا زده آقا مثلا 291 دلار زده، اینجا یه آیتمی میاد بعد بزنی روش ببینی که چقدر هستش که اون آیتمی که دریافت کنه. اینجا مثلا نوشته ترید 10 دلاری تا 1 دلار تا 7.5 تا 20 تا 50. و اینکه این موضوع به نظر من خیلی خوبه. میتونید از کد من یا همین لینک دیسکریپشن تا 24 ساعت وقت دارید. اگر که میخواید یه همچین تریدی انجام بدین حتما موقعی انجام بدین که میخواین اون ترید رو انجام بدین، اون موقع کدو بزنین که این ترید باشه. و حالا کلا بچه‌ها سایت یک موضوعی هم که هست، گیووی های خیلی خوبی داره، میتونید تو گیووی هاش هم شرکت بکنید. من خودم حالا میام شرکت میکنم اینجا. هر روز بچه‌ها بهتون 100 تا دونه کوین میده. حالا اگر که ترانسفری داشته باشید باز کوین میده. میتونید تو گیووی مختلف شرکت کنید. مثلا گیووی 25 روزه، 4 ساعته، 2 روزه گیووی مختلف میذاره و اینا رو میتونید شرکت کنید و شاید خوش شانس باشین و چیزای خوبی ببرین. قسمت مارکتش هم که حالا توضیح دادم قبلا، بازم بعداً ویدیو در موردش صحبت میکنم. سلش هم کاملا براتون باز کردم چندین بار. و اینکه گفتم موضوع تریدش هم بیام براتون کامل توضیح بدم. اگر سوالی چیزی بود حتما بپرسین. امیدوارم که واضح توضیح داده باشم، چیزی رو نپیچونده باشم. و مرسی این ویدیو رو تماشا کردین و فعلا